سلام دوستان، امید رشیدی هستم. امروز آموزش بدم که ریجن گوشیتون رو تغییر بدید برای اینکه تم گوشی شیائومی کاربرد گوشی شیائومی مشکلی که داره وقتی که ریجن ایران هست تمش کار نمیکنه و عکس‌های قدیمی خودش رو نگاه کنید تم در منطقه شما پشتیبانی نمیشود. برای این کار شما وارد تنظیمات میشید. در این قسمت تنظیمات بیشتر، منطقه و اینجا ایالت متحده انتخاب میکنید و ثبت میکنید. بیاید بیرون. حالا دوباره میید سراغ تم ها و میبینید که درست کار کنه. دوستان اگه از این کلیپ خوشتون اومد میتونید منو سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید که اگه ویدیو گذاشتم بتونید بفهمید و اینکه اگه خوشتون اومد این ویدیو رو لایک کنید. ممنون. خدا نگهدار.